سلام و عرض ادب خدمت همه همراهان کانال پارس موزیک. امیدوارم که حالتون خوب باشه. از سواحل زیبای دریای بارسلونا داریم براتون برنامه ضبط میکنیم. امیدوارم که این برنامه کاملا متفاوت مورد پسند شما قرار بگیره. این برنامه در کناری که میخوام در رابطه با موزیک برای شما توضیح بدم، میخوام از دیدنی های بارسلون هم برای شما تصاویر رو بذاریم. امیدوارم که مورد طبع و نظرتون قرار بگیره. بارسلونا واقعا زیباست. همین جمله کوتاه شاید بهترین تعریف یا توصیف برای شهری است که لقب بیشترین سلفی ها در جهان را بعد از لندن، نیویورک و البته آمستردام به خود اختصاص داده است. زیبایی های خاص و حیرت انگیز بارسلونا مهمترین موضوعی است که باعث جذب گردشگران و در نهایت ثبت عکس های خاص در این شهر می شود. بیش از 9 اثر جهانی در یونسکو متعلق به بارسلونا است. مردم شهر بارسلونا از طرفداران اصلی شیرینی هستند و معمولی ترین اتفاقی که در این شهر باید تجربه کنید تست کردن شیرینی های خوشمزه بارسلونا است. این شهر نه فقط یک شهر زیبا بلکه یک شهر افسانه است و رمز و رازهای زیادی در دل آن وجود دارد. بارسلونا شانس زیادی برای ساخت برج ایفل داشت، اما به دلیل ناهماهنگی ملموسی که بین طراحی شهر و معماری این برج احساس می شد تصمیم گرفته شد تا برج ایفل در فرانسه ساخته شود. پیکاسو مشهورترین هنرمند اسپانیا در بارسلونا زندگی میکرد. او با تحصیل در دانشکده هنرهای زیبای بارسلون به این شهر رنگ و بوی کاملا هنری داد. البته اگر به منطقه بورن در بارسلونا بروید، با دیدن یک موزه خاص که اتفاقا به پیکاسو اختصاص دارد، می توانید شاهد ثبت خاطره‌های متفاوت از دیدن بیش از 4000 اثر این هنرمند باشید. این شهر چیزهای عجیب و خاص زیادی را در دل خود جای داده که البته همین موضوع هم علت اصلی دریافت مدال طلای سلطنتی برای معماری در بارسلونا است. در سال 1999 بارسلونا از طرف
مؤسسه سلطنتی معماران انگلیس کاندید دریافت مدال طلای سلطنتی برای معماری منحصر به فرد شد. بارسلونا جز شهرهایی است که از آن به عنوان یکی از پر انرژی ترین شهرهای اسپانیا و یکی از بهترین مقاصد توریستی در اروپا یاد می شود. در سفر به بارسلونا همیشه چیزهای جدید و فوق‌العاده‌ای برای دیدن وجود دارد. اتوبوس، کوچه‌های تنگ و سربالایی. داریم میریم رو نوک قله کوه. خیلی جالبه که تمام این کوچه‌ها اتوبوس توش رفت آمد میکنه. Thank you.
این شهر جایی است که بسیاری از بناهای آن توسط معمار مشهور اسپانیایی آنتونی گاودی ساخته شده، معماری که الهام گیری‌های خاص او شهرتی جهانی دارد. سبک معماری ویژه او موجب شده تا بسیاری از آثار طراحی شده توسط او در بارسلونا به ثبت جهانی در یونسکو برسد. آثار گاودی را میتوان مبادله مهم از ارزش‌ها معرفی کرد، آثاری که نزدیکترین شباهت را با جزئیات فرهنگی و هنری دارند و میتوانند سمبولی از تکنیک‌ها و اشکال ساخت و ساز مدرن در قرن بیستم باشند. این شهر انتخابی فوق‌العاده برای گردشگری و حتی زندگی است، چرا که از آب و هوایی خاص و دوست داشتنی برخوردار است.